خب بالاخره از چه نخی استفاده کنیم؟ نخهای کلوف که خیلی مضرات زیادی دارن، زیاد کاربرد خاصی اونجوری ندارن، مشکلات خیلی زیادی دارن. نخهای نازکن که اگه ما ماهی قوی به اون بخوره پاره میشه. میتونم توی جمله واسه مبتدی‌ها، یه کسایی که تازه ماهیگیری شروع کردن، این جمله رو بهشون بگم که برای استفاده از نخ بهترین کار اینه که نازکترین نخی رو استفاده کنین که تحمل ماهی هدفتون رو داشته باشه. این یعنی چی؟ یعنی اگه توی منطقه‌ای میرین که ماهی داره که مثلا نهایتاً 10 کیلو هستش، یا نمیدونین، حالا از چند نفر پرسیدین بزرگترین ماهی که اینجا گرفتن مثلا 15 کیلوه، شما باید نخی ببرین با خودتون که نهایتاً حد اکثر وزن تحملش 15 کیلوگرم باشه. این هم در نظر بگیرین که تجربه ماهیگیری خیلی مهمه، وسایلی که به کار میبرین خیلی مهمه، کنترل ماهی و کشش ماهی با مخصوصا چرخ خیلی مهمه. و نکته آخر این که ماهی توی آب وزن کمتری از بیرون آب داره و اون قسمتی که شما ماهی رو میخواین از آب در بیارین و ماهیگیری با تجربه میدونن اون قسمت های حساس ماهیگیری کدوم قسمت ها هستش که ماهی میخواد از تو آب در بیاد یا پرش داره و اونجا رو خیلی کنترل بهش بیشتر داشته باشین تا توی آب. در صورت حالا من برای این که ماهیگیرایی که تازه دارن میخوان یه فعالیتی شروع کنن توی منطقه‌ای و ماهی هدفشون هم میدونن تو منطقه چی هستش، به صورت خلاصه بگم از چه نخی استفاده کنن، یه بخش بندی کردم که ماهیایی که توی ایران عموما هست و توی این بخشا معرفی میکنم اون قسمت ها رو و ماهی ها رو و میگم برای اون مناطق و اون ماهی ها از چه نخی استفاده کنید. یک، آب شور. توی ایران تو قسمت خلیج فارس و دریای عمان ما شما میتونید ماهیگیری کنید و اونجا ماهی‌های مختلفی هستن، سایزهای مختلفی داریم. ماهی‌های آب شوری قدرت خیلی زیادی دارن، واسه همین باید حتما از نخ اصلی ابریشم یا براید یا همون ابریشم استفاده کنید که می‌بینی حالا مثلا یه چرخ آب شوری هستش که من خودم استفاده میکنم و یه نخ براید روش بستم. برای خلیج فارس عموماً از نخهای ابریشم 20 تا الی 30 استفاده میکنم من و به شما هم توصیه میکنم همین رو استفاده بکنید برای نخ اصلی. و برای نخ ریسه باید از چیز استفاده کنید، فلورکربن های بین 50 تا 70. ببینید یه نکته اینه که حالا داخل پرانتز بگم، تا الان ما داشتیم در مورد نخی استفاده میکنیم که روی اسپول چرخ بسته میشه که بهش میگن نخ اصلی. این نخی که روی اسپول بسته میشه، اسپول چرخ بسته میشه، بهش میگن نخ اصلی. نخ اصلی با نخی که شما به عنوان پیش نخ یا لیدر استفاده میکنی یا ریس متفاوته است و تو هر ماهیگیری متفاوته. مثلا توی آب شور شما نخ اصلی نخ ابریشم عموما و برای نخ پیش نخ که این نخ فلور استفاده میکنید که خاصیت هر دو نخ رو بتونید استفاده کنید. این نخ فلور معنی که نامرئیه و ماهی کمتر شک میکنه و یه نخ خیلی قدرتمند ابریشم میبندید و شوک هم توسط اون لیدر که فلور کربن هست و کشش داره یه مقداری دفع میشه. پس لیدرها به شما کمک میکنن تا ماهیگیریتون آسون بشه و از تمام مشخصات مثبت هر نخی استفاده بکنید. این از این دو تا نکته که گفتم و آب شور. پس آب شور شد اگر شما خلیج فارس دارید ماهیگیری میکنید از نخهای اصلی 20 تا 30 استفاده کنید و نخ لیدرتون نخ فلورکربونه بین 50 تا 70 باشه. اگر ترولینگ میکنید باید خب این نخها بیشتر میشه چون شما متفاوت میشه داستان و نخ اصلیتون میتونه تا 40-50 بره و نخ فلورتون هم تا 100 میلیمتر هم میتونه بره. یه نکته دیگه هم که خدمتتون عرض کنم و کلا ماهیگیرای حرفه‌ای به جای قطر نخ از حد اکثر توان نخ استفاده میشه چون اطلاعات بیشتری به شما میده. ممکنه شما 2 تا نخ داشته باشین که قطر یکسانی داشته باشن ولی حد اکثر قدرت تحملی متفاوتی داشته باشن. پس وقتی من به شما میگم برین نخی بخرین که 60 الوی قدرت داشته باشه، میدونین باید برین چی بخرین. زیادی یا به قطرش کاری ندارین. هر چقدر قطر کمتر باشه قدرت بیشتر خب بهتر ولی مطمئن باشین گرونتره. دومی موردی که باید بهش بپردازم کپورگیری توی سدها و
دریاچه هایی هستش که توی ایران هست که بهش کارپ میگن، ما میگیم کارپیستا یا کپورگیری. عموما توی کپورگیری نخهای اصلی نخهای نایلون یا مونوفیلامنت هستن، چون که شما توی ماهیگیری کپور 3 چرخ بزرگ دارین که حداقل 200 متر نخ روشون سوار میشه و 3 200 متر 600 متر نخ حداقل نیاز دارین و عموما کپورگیرا پک های نخ 1000 متری میخرن و 1000 متر نخ اگر شما بخواید نخهای گرون قیمت ابریشم یا بافته بخرین خیلی هزینه زیادی باید متحمل بشین. واسه همین بهتره که از همون نخهای مونو استفاده کنی یا نایلونی که خیلی قیمت‌های مناسب تری دارن و کارتون رو توی کپورگیری راه میندازه. نخهایی بین 30 میلیمتر تا 40 میلیمتر هستش و کفایت میکنه برای شما. در مورد ریساش هم که یه برنامه آموزشی کامل باید برای انواع ریسای کپور بگم، چون توی کپور ریسا خیلی متفاوت هستن و یه برنامه و یه آموزش متفاوت داره که زمانگیره و الان وقتش نیست، بعداً به اون میپردازیم. سومین موردی که باید بهش بپردازیم اسپینینگ آب شیرینه. اسپینینگ آب شیرین عموما برای ماهی‌های شکاری آب شیرین مثل صوف و اردک ماهی و قزل و اسپله استفاده میشه. حالا هر کدوم متفاوته. من حالا چه انتظاری و چه اسپینینگ برای قزل از نخ مونوی 20-25 استفاده میکنم یا از نخهای ابریشم 10 الی 13-14 استفاده میکنم. حالا میبینین یه نخ ابریشمی هستش که برای قزل خریدم، نخ 10 میلیمتری است با تحمل وزن حداکثر 6.5 کیلوگرم. و برای اردک ماهی خب با توجه به بستر، اردک ماهی داستانش خیلی متفاوته. شما تو اردک ماهی با بسترهای متفاوتی روبرو هستین. اگر بسترتون علف نداره، گیر زیاد نداره، میتونی از نخهای 15 تا 20 ابریشم استفاده کنید. اگر خیلی علف داره، چون میخواین اگه به علف ها گیر کرد بتونید نختون رو جمع کنید و بکشید و پاره نشه، تومتون نره، میتونید از نخهای تا 30 هم استفاده کنید. من خودم از همون نخهایی که توی آب شور استفاده میکنم، یعنی نخهای 25 تا 28 استفاده میکنم برای اردکم. اردک ماهی چون که جایی که میرم عموما بسترایی هستن که کلی علف و گیر دارن، نمیخوام تومم از بین بره و اردکم زیاد حساس نیست به تومه و نخو ببینه و فرار کنه. و حتی برای اون قسمت پیش نخ و ریسش هم از نخ فلور کربونای 70-80 تا 90 یا سیمبوکسل استفاده میکنم که همه جام هست. بعد هم آموزش میدم در مورد این ریسا هر دو که چجوری باید بسازنشون. برای صوفم مایه زیاد قوی نیستش، اینو که خیلی ریز میزنه و آرومیات بالا، میتونی از همون نخهای قزلی هم حتی استفاده کنی، حالا یکم بالا 2-3 واحد بالاتر. برای ماهیگیری اسپله که ماهی هست که میتونه وزنای خیلی زیادی بگیره و میره میخوابه کف و خیلی قدرت زیادی هست، نخهای ابریشمه یا بافته ضخیم‌تری استفاده کنین. تا 40 هم میتونید استفاده کنین. منم به شرایط برای سونگ و شیربد که توی خوزستان هستن هم میتونید از نخهای ابریشم 20 الی 25 حالا یا شاید هم کمتر حتی استفاده کنید. مثلا 16 تا 22 استفاده کنید ابریشم، یا نخ نایلون بین 20 تا 25 تا 35 استفاده کنید. البته اون هم بعضی موقع وزنای زیادی میگیره، اینکه شما ساحلی باشین یا قایقا متفاوته. تمام اینایی که میگم بنا شرایط متفاوت میشه و اینا من دارم یه چیز نرمال بهتون خدمتتون عرض میکنم. خب حالا تقریبا تمام ماهی‌های این قسمت آب شیرین و شور گفتم تو ایران. فقط یه نکته که باید خیلی بهش توجه کنی این که بستر، نوع ماهی و شرایطی که شما میرین ماهیگیری میکنین و جایی که ماهیگیری میکنین خیلی متفاوت هست و بعضی مواقع تمام استانداردهایی که بابت نخ‌هایی که تو این قسمت گفتم به هم میرزه و شما باید یه متفاوت‌تر استفاده بکنید و یه جایی میرین که خیلی مثلا رودخونه با صد متفاوته، جایی میرین سونگ و شیربد بگین توی رودخونه هست شتاب آب زیاده
یا توی عرس یا ما رودخونه‌های خیلی خروشان می‌بینین که فشار زیاده، نختون باید کاملا متفاوت با جایی که آب راکده مثل دریاچه و سدها باشه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگر مفید واقع شد لایک کنین، برام کامنت بذارین اگه سوالی داشتین، یه انتقادی سوال داشتین و سابسکرایب کنین، اون زنگوله کوچیکم بزنین تا اگر ویدیو جدیدی میذارم به صورت خودکار بهتون نوتیفیکیشن خبر بده و بتونین بیاین ببینین. ممنون که این ویدیو رو دیدین. انشالله امیدوارم براتون مفید باشه و ممنون از نگاه زیباتون. خداحافظ.